آخه مثلا این که میگن که مثلا اولش بگو پریسا تقی‌پور هستم، متولد 1362 تهران، کارشناسی ارشد نقاشی. مثلا همه میدونن من پریسا تقی‌پورم. حالا این که متولد چه سالی هم و چقدر درس خوندم اینا مهم نیست، مهم کارامه، مهم اینه که من هستم. هنو جون دارم کار کنم. اینجا یه سری چیزای مورد علاقم یا اسباب بازیای بچگیامه که بیشتر دوستشون دارم و بیشتر باشون بازی میکردم، گذاشتمشون اینجا. این عروسکم با ایشون هدیه دوست بابامه که خیلی به هم نزدیکه، مثل عموی واقعی میمونه برام. این عروسک زیبا مامان بابام وقتی رفتن خریده عقد، بابام برای مامانم خریده. بابامونم مثلا آخه خیلی کودک درون فعالی داشتن، چیزایی که دوستشون دارم. البته جای دیگه هم دارم و میتونم بهتون نشون بدم. دوست داشتم مثل بابام باشم، چون اصلا خیلی خوب بود، حرف میزد کیف میکردی، اینقدر پر بود، اینقدر خوب بود. دوست داشت همه چی رو تجربه کنی. نقش فرش کشید، ویترای کار کرد، محرق کار کرد، کتاب نوشت. یادمه که فکر کنم راهنمایی بودم، بابام تازه شروع کرده بود نقش فرش کشیدن. با یکی از کارهای من با هم رفتیم موزه هنری معاصر توی جشنواره شرکت کنه. کار منم برد. هیچ وقت هم کارمونو پس نگرفت، مثلا نفهمیدیم چی شد، ولی همین که فکر کرد مثلا این اعتماد به نفس رو داشت که آقا من الان این نقش فرش رو کشیدم، دارم میخواد فلان جا شرکت کنم. این خیلی به نظرم این اعتماد به نفس رو درونم کاشت. مامانم هم همینطور، مامانم خیلی پشتم بود و خیلی تشویقم میکرد. هر دفعه هم که من مثلا ناراحت بودم از یه چیزی، حالا فروش اثر، حالا مثلا درآمدی، یه چیز اینجوری، مثلا میگفتش که هنرمندا همینن دیگه. یه سری چیزا هستش که آدم متوجهش نمیشه، بعدن میبینی که این اتفاقی که تو کارت افتاده به خاطر مثلا اون اتفاق بوده که تو زندگیت افتاده. اون حتی جمله‌ای که بابات یا مامانت گفتن بعد فوت پدرم که نمایشگاهم خیلی بازخورد خوبی داشت و خیلی کارام متفاوت شده بود، حتی میگفتم که نمیدونم الان باید ناراحت باشم یا خوشحال باشم. ناراحت از اینکه بابامو از دست دادم، خوشحال از اینکه انگار این اتفاقه باعث شده که مثلا کارم اینجوری بشه. حالا بعد مامانم هم همینطور، یعنی انگار که درد نبودنشون مثلا اینجوری خالی میشه. حالا جالب اینجاست که مثلا من برای مرگشون گریه نکردم، ولی حالا الان داریم میبینید یه خورده جدیش نگیرید. شاید همین که عادی باش برخورد کردم، مثلا یه چیزی درونم رشد کرد که تو کارام خالی شد. سعی کردم که این درد رو با کوکام و با زخمام و این زخمایی که تو کارام میارم و توده ها جبران کنم. همین. ولی یه دایی داشتم که خیلی دوستش داشتم. داییم خودآموخته نقاشی میکرد، نقاشی رو شیشه. چند ماه خونمون بود، چند تا تیکه شیشه گرفت و رنگاش هم همیشه همراش بود. شروع کرد به نقاشی کردن، منم هی میشستم نگاش میکردم و خیلی جالب بود. دایی مثلا گفتش که چشاتو ببند، بعد مثلا یه ذره از اون رنگیه میذاشت دهنم، بعد میگفتش که الان این چه رنگیه، اصلا بعد انگار از طعمش تشخیص میدادم که اون چه رنگیه. بعد به مامان بابام گفتش که این بچه خیلی استعداد نقاشی داره. فکر کنم سوم دبستان بودم. داری میگیری؟ خب خیلی گرمه ها، این به خاطر شما اینو پوشیدم، مجبورم کردی بپوشم. گفتم بگم
این دیوه نکته خیلی مهمش که من خیلی عاشقشم کفشای بابامه. اول که ساخته بودمش فقط یه سری انگشتش، بعد خودش بهم گفتش که من دلم کفش میخواد و من اینجوری بودم که خب چی پات کنم آخه هی میگی کفش میخوام اینا. رفتم باز کردم درجه کفشی و بعد دیدم کفشای بابام هست و کفشای بابام پاش کردم. بعد الان خیلی خوب با کفشای بابام راه میرم. دندوناش هم دندونای واقعیه، از دندون پزشک گرفته. من یه سری آرتیست بوک درست کرده بودم که توی نمایشگاهم ارائه شد و این الان پیشم هست که میتونم بهتون نشون بدم و اینکه دوست داشتم مثلا کار خودم به عنوان جلدش و اینو استفاده بشیم. یه سری چیزا توی این دفتره به کار بردم که خودم خیلی دوست دارم. این همونی که با رژ لب و خط چشای مامانم کشیدم. اینا همه رژ لبای مامانمه، اینا خط چشاش. این چه خط چشای خوش رنگی استفاده می‌کرد. اینو پشت در پستای سیو کشیدمش. این مامانمه. وقتی عمل کرده بود. اینم مامانمه. این جوراب مامانمه. کلاً از کادر بیرون زدن من خیلی دوست دارم. این انگار مغز خودم. من خیلی با مغزم درگیر میشم. اتفاقاتو نمیتونه هضم کنه. بعد عصبانی میشه، میخواد بزنه بیرون. مثلا یکی از دیوان بود که مغزش از سرش زده بود بیرون. اینم یه همچین حالتیه. اینه که من مامانم. بعد همیشه اینجا تیغ ماهی. حالا میبندیمش اینجوری درش بستش. با اینکه اصلا فکر میکنی مثلا کارام دارکه و نگاه میکنی پر از زخم و اینجور چیزا، شاید همین کودکی هست، مثل لگو که اینو اینجا بچسبونی اونو اونجا. مثلا ما با هم دیگه موقع کار کردن مثلا فکر میکنیم که یهویی مثلا که این قسمت رو اینجا اصلا بدوزیم، اینو از اینجا اصلا بکنیم بزنیم اونور. یعنی یه بازیه در واقع برای من. چون من اصلا کلن یه شخصی توی ذهنم دارم که با هم حرف میزن، واقعا خیلی حرفای خوبی میزن. با هم دیگه دعوا میکنیم، با هم حرف میزنیم مسالمت آمیز، مثل دوتا آدم متمدن. اسمش ناخودآگاهه ها، ولی بر من دیگه خودآگاهه. انگار خیلی کاری که انجام میدم میسپارم دست خودش. این نشون میده که ناخودآگاه من از خیلی جاها ضربه خورده ولی خودم متوجهش نیستم. وارد کارم که میشه، مخاطب که باهاش برخورد میکنه میگیره، تروما رو درک میکنه. برای همین از نظر اون کسی که باهاش مواجه میشه دارک میشه، ولی برای من چیزی نیست. برای من یه جوریه که داره از درون تخلیه‌ام میکنه. من دارم اینا رو میریزم بیرون و حالم بهتر میشه. بعضی از مخاطبا فکر میکنن که من دارم مثلا اندام تناسلی، واژن یا اینجور چیزا رو به نمایش میکشم، در صورتی که اصلا اینجوری نیست. شما یه زخمو در نظر بگیرید، همون فرمو داره. وقتی گوشت باز میشه خب همین شکلا مشترکن. اینا تو کارام استفاده میکنم. اصلا نمیدونم رشته کلام از دستم در رفت، یهو واسه خودم حرف میزنم و تهشم نمیفهم چی شد. تهشو باز بذار الان. کاکتوس هم معروفه. کاکتوس های من خیلی بیشتر مورد توجه شاید قرار گرفته یا شناخته شده. هر دفعه که میرفتیم موقع برگشتن دایی بهم 2 تا کاکتوس کوچیک میدادن، میگفتن که مراقبش باش مثلا. بعد 3 سوتم خوش میشد. بلد نبودم دیگه. کاکتوس جز چیزایی بود که همیشه هم بهم ایراد میگرفتن که چرا انقدر کاکتوس میخری، چرا انقدر کاکتوس داری. خیلی گیاهای خوب، جذاب، عجیب غریب و خیلی مواقع منفوری هم هستن. خب به خاطر تیغایی که دارن، بعضیشون تیغ پرت میکنن، حتی خیلی عجیبه. من داشتم که با من کاری نداشت ولی آدمایی که میگفتن که وای تو چرا انقدر کاکتوس مثلا نگه می‌داری، از جلوش که رد میشدن تنشون به خارش میافتاد. بعد من فهمیدم که این بچه‌م تیغاشو پرت میکنه، سمتش از خودش دفاع میکنه.
خودم هم به خاطر اون چیزایی که گفتم مثلا تو گذشته هی سعی کردم دفاع کنم، مثلا من مدافع مامانم باشم، من مدافع بابام باشم، مدافع حتی برادرام باشم. به خاطر همین ظاهرم خیلی تیغ داره. آدمایی که مثل فامیل و مثلا آدمایی که نزدیکتر بودن خیلی از این تیغای من شاید ضربه خوردن، ولی واقعا من آدمی نیستم که انقدر خشن باشم. به خاطر همین این دوگانگیه که ظاهر پر تیغه، بعد وسطش بازش که میکنی کاکتوس چقدر نرم و لطیف و اصلا کاملا متفاوته، یه جور شبیه خودمه و این شد که کاکتوسام شروع شدن. بعضی موقع‌ها الگو دارم، مثلا میدونم که قراره این کاکتوس رو کار کنم و بخش‌هایشو مثل اینا با چرخ بدوزم، بعد حالا بقیه‌اشو با دست کار کنم. ولی بعضی موقع‌ها نه، مثلا الان برای بدنه این کاکتوس الگوی خاصی نداشتم، الیافو وسط پارچه گذاشتم، بعد شروع میکنم کوک میزنم جاهایی که دلم بخواد برجسته باشه، اطرافش رو مثلا کوک میزنم میزنه بیرون، بعضی جاها رو میخوام فرو بره انقدر کوک میزنم تا اون یه تیکه گود بشه، همینجوری ادامه میدم تا جایی که راضی بشم. این کوکا باعث میشن خشمم کم بشه. وقتی خشمگینم بهم کمک میکنن که آروم بشم. انگار که این بچه ها میگن اشکالی نداره، از دست هر کی عصبانی، از هر چیزی که ناراضی، بیا سر ما خالی کن. ما بدون هیچ قضاوت و پیش داوری به حرفات گوش میدیم و فقط میخوایم تو حالت خوب باشه. نمیتونم بگم چقدر لذت داره، خیلی لذت داره برام. همین که میدونم نتیجهش یه اثر هنری میشه که تو تاریخ هنر میمونه و واسطه‌ای بین من و بقیه آدم ها که اینجوری با هم دیگه گفتگو میکنیم، من اینجوری حرفامو میزنم و اونا میشنون. ولی برای من یه جور رفیقن، اصلا دوستمن. وقتی با دوستت میشینی حرف میزنی آروم میشی، اینا هم همون حالت رو دارن. مثلا تو این جنگی که من مجبور شدم 2-3 روز خونه نباشم، خیلی ازشون عذرخواهی کردم که رفتم، چون من بهشون قول داده بودم تو هیچ شرایطی تنهاشون نذارم و مجبور شدم 2-3 روز بذارمشون و صداشون رو میشنیدم که خبری نیست، بیا ما اینجا تنهاییم. اینا خیلی رفیقای خوبی هن. هم خوشحالم هم ناراحتم. خوشحال میشم از بابت اینکه آخیش مثلا یه خورده جای کار کردن دارم، مثلا یه کار رفته جا باز شده من میتونم بازم کار کنم. بعد از اون بابتم که خب بالاخره دستم باز میشه، میتونم برم بازم متریال بخرم. همیشه اولویت من متریال خریدنه، ولی از اون برم مثلا دوست دارم بدونم کجا میره، حالش خوبه، مثلا بعد یه مدت نذارنش یه گوشه خاک بشینه روش. بعضی مواقع که هست استوری میکنن مثلا کسایی که خریدن، یا مثلا یه نفر رفته یه جا با کار من مواجه شده عکس میگیره میذاره، انقدر خوشحال میشم و اینجوری هم که آخیش حالش خوبه، مثلا بهش توجه میشه، یه گوشه نمیمونه کسی بهش توجه نکنه، فراموش نمیشه در واقع. و اصلا هم جای زندگی و اینا برام مهم نیستش، کیفیت زندگی در حد متعادلش برام بسه. یعنی من اصلا آدمی چیز نیستم که من باید خونم فلان جا باشه، فلان متراژ داشته باشه، ماشین اینجوری داشته باشم، اینا نه. ولی برام مهمه که رنگم چه برندی باشه، چقدر پارچه داشته باشم، الیاف چقدر داشته باشم، بعد بتونم همینجور کار کنم. خواهش میکنم. الان ساعت 1 میشه برق میره. نکنه نره. نه میر، به جان خودم میره. نرفت تو آموزشگاه هم نرفت.
اشکال نداره دیگه. 7 دقیقه با تأخیر رفت. آره دوستان بیا اینو در این همو بگیر.